به نام خدا با تقدیم سلام خدمت همه شما شاگردای عزیز. امیدوار هستم همه‌تان خوب و صحتمند باشید، به خیر آمده باشید و آماده یک درس جدید از کتاب بیولوژی صنف هفتم باشید. آیا همه آماده درس جدید هست؟ بله. بسیار خوب. شاگردای عزیز، امروز قرار است درس هفتم کتاب بیولوژی صنف هفتم را با هم دیگه مطالعه کنیم. عنوان درس امروزی ما درباره انساج نباتی می باشه که صفحه 13 کتاب شما هست. میایم درباره درس امروز بحث میکنیم. شاگردای عزیز، اهداف درس امروزی ما این هست که ما به صورت کلی درباره انساج نباتی آشنا شویم و بفهمیم که انساج نباتی به چند نوع می باشه و کدام ها هستند. درباره انواع همچنان معلومات به دست بیاریم. شاگردای عزیز، ما روز گذشته درباره انساج بحث کردیم. اول از همه این را فهمیدیم که خود حجرات در یک موجود زنده میتونه عموم موجود زنده یک حجره داشته باشه یا چندین حجره داشته باشه. یعنی موجودات زنده طبقه بندی میشن به موجودات یک حجروی و موجودات چندین حجروی. موجودات یک حجروی را گفتیم که چون دارای یک حجره می باشه، تمام فعالیت های عموم موجود زنده توسط عموم یک حجره انجام میشه. یک حجره تمام فعالیت های عموم موجود زنده را به پیش میبره. اما موجودات زنده ای که چندین حجروی هستن، اونا دارای حجرات زیاد می باشه و باید این حجرات یک جا و ساختمان های دیگر را تشکیل بده. و همچنان یاد گرفته بودیم که حجرات مشابه که دارای عین وظیفه باشند، زمانی که با هم یک جا میشه یک نسج را میسازه. یعنی انساج عبارت از چی هست؟ عبارت از مجموعه از حجرات هستند. البته یک شرط داره که این حجرات باید با هم دیگه یکسان باشه. حجرات تعدادشان زیاد میشه، با هم دیگه جمع میشن، اما باید با هم مشابه باشه این حجرات و دارای عین وظیفه باشه. یعنی اون حجراتی که در سیستم تنفسی وجود داره و فعالیت های تنفسی یک موجود زنده را با پیش میبره، اما نسج را میسازه، باید همیشان عین وظیفه را داشته باشه. همیشان فعالیت تنفسی موجود زنده را با پیش ببرن و اونا نمیتونن که حجراتی باشه که یک فعالیت هضمی را با پیش ببرن. یعنی هر بخش از خود دارای حجرات مشخص شده خود می باشه. این حجرات مجموعهشان را که با هم مشابه هستند و عین فعالیت یا عین وظیفه را دارن به نام انساج یاد کردیم و گفتیم زمانی که انساج با هم دیگه یک جا شوه، یک عضو را می سازه. زمانی که عضوها یعنی اعضا با هم دیگه یک جا شوه، یک سیستم را می سازه و مجموعه سیستم ها را ما به نام ارگانیسم یاد می کردیم که یک موجود زنده را تشکیل میده. ما درباره این موضوعات بحث کردیم و فهمیدیم که انساج به دو نوع هست: انساج نباتی و انساج حیوانی. در نباتات، در حیوانات انساج به صورت مختلف می باشه و فعالیت هایشان همچنان مختلف هست و اما طبقه بندیشان همچنان فرق می کنه. انساجی که در نباتات هست به 3 بخش طبقه بندی شده بود. امروز میایم درباره همین بخش ها صحبت میکنیم. شاگردای عزیز، ما گفته بودیم انساج نباتی به 3 بخش تقسیم میشه. اولینش به نام انساج اپیدرمس یاد کردیم. دومش را به نام انساج اساسی یاد کردیم و سوم را گفتیم که عبارت از انساج وعایی یا واسکولر می باشه که به نام انساج انتقالی همچنان یاد میشه. پس بیایم درباره وظیفه هر کدام اینا گپ بزنیم که اینا داره چی وظیفه می باشن. شاگردای عزیز، اولین بخش را که نام گرفتیم که انساج اپیدرمس هست. انساج اپیدرمس عبارت از انساج محافظوی می باشه. یعنی در نبات رول محافظوی را داره. منظورم چی هست؟ منظورم این هست که از نبات محافظت میکنه. خب نظر به این که ما همی کلمه محافظت را میشنویم، یک موضوع را برای ما میرسانه که باید این نبات را از آسیب‌های بیرونی محافظت کنه. وقتی از آسیب‌های بیرونی میگیم یعنی اپیدرمس یا نسج اپیدرمس باید در طبقه خارجی قرار داشته باشه. خب شاگردای عزیز، نسج اپیدرمس در طبقات خارجی یعنی در سطح خارجی نبات قرار داره و نبات را از عوامل و خطرات محافظت میکنه. رول محافظوی داره. در قسمت خارجی نبات نسج اپیدرمس قرار داره و رول محافظوی داره. اون نبات را از عوامل و خطرات محافظت میکنه. خب نسج اول را که عبارت بود از انساج اپیدرمس فهمیدیم و وظیفش را همچنان فهمیدیم که وظیفه محافظوی داره
رول محافظوی داره، نبات را محافظت میکنه، از هر نوع خطر بیرونی، از آسیب ها و عوامل بیرونی او را محافظت میکنه. و قسمی که گفتیم چون از عوامل بیرونی باید محافظت شود، باید در خارجی ترین طبقه نبات قرار داشته باشه. نظر به این همچنان یک موضوع را میفهمیم که وقتی سطح خارجی را یک نسج تشکیل داده، باید اعضای داخلی را همچنان بعضی از انساج تشکیل بدن که به طبقه بندی های دیگه انساج داخلی را تشکیل میده. این بود بخش اول ما که انساج اپیدرمیس بود. بخش دوم ما عبارت از انساج اساسی هست. شاگردای عزیز، انساج اساسی دوباره به نوبه خود به 3 بخش دیگه تقسیم میشه. یعنی 3 طبقه بندی دیگه بر انساج اساسی وجود داره. اونا کدام ها هست؟ اولش را به نام پارانشیما یاد میکنیم، دومش را به نام کولینشیما یاد میکنیم و سومش را به نام اسکلرنشیما یاد میکنیم. یعنی انساج پارانشیما، انساج کولینشیما و انساج اسکلرنشیما. 3 طبقه بندی دیگه از انساج می باشه که در طبقه بندی انساج اساسی شامل هست. انساج اساسی 3 بخش شده و می بخش ها را برای ما تشکیل داده. حالا هر کدام اینا رو به صورت جداگانه باید بفهمیم که چی هست. اولش گفتیم که به نام انساج پارانشیما یاد میشه. شاگردای عزیز، انساج پارانشیما مهمترین بخش هست، اساسی ترین بخش هست، قسمی که نام گروپش همچنان به نام انساج اساسی یاد میشه، یعنی یک بخش اساسی یک نبات را تشکیل میده. بخش مهم چی هست؟ بخش مهمی هست که امی انساج عبارت از اعضای داخلی نبات می باشن. یعنی انساج پارانشیما اعضای داخلی هست و رول یا وظیفه اساسی و فعال نبات را انساج پارانشیما به عهده داره. او چی هست؟ خود انساج پارانشیما از دیوار سلولوزی تشکیل شده که این دیوار نازک هست. یعنی امو جدار یا دیوار حجروی نازک را داره، به نام چی یاد میشه؟ انساج پارانشیما یاد میشه. یک دیوار حجروی سلولوزی نازک هست. نوع دومش را که نام گرفتیم گفتیم عبارت از انساج کولینشیما می باشه. انساج کولینشیما شبیه انساج پارانشیما هست. دوباره میگیم عبارت از اعضای داخلی نبات می باشه. همچنان وظیفه مشابه به انساج پارانشیما را داره و اما یک تفاوتی که وجود داره ای هست که این طبقه یا این دیوار دارای جدار ضخیم می باشه. یعنی ما گفتیم انساج پارانشیما نازک هست، اما انساج کولینشیما دیوار ضخیم‌تر هست یا دیوار دبلتر هست. و همچنان شاگردای عزیز، خود انساج کولینشیما قسمت‌های نمویی و جوان یک نبات را تقویت میکنه. یعنی چی؟ یعنی وظیفه تقویت کردن انساجی که در حالت نمو هستند، در حالت رشد هستند را به عهده داره و انساج جوان را همچنان، یعنی قسمت‌هایی که تازه رشد میکنه و قسمت‌هایی که جدیداً رشد کرده و اونا را به نام قسمت‌های جوان نبات یاد میکنیم، اینا را تقویت میکنه. تقویتش به عهده کی است؟ به عهده انساج کولینشیما. انساج کولینشیما را گفتیم دومین بخش را تشکیل میده، شبیه انساج پارانشیما هست، اما دیواری که گفتیم دیوار حجروی را تشکیل میده یا دیوار سلولوزی هست، در انساج پارانشیما نازک بود، اما در انساج کولینشیما ضخیم تر می باشه. و همچنان وظیفه دیگه ای که داره گفتیم که قسمت های نمویی و قسمت های جوان نبات را تقویت میکنه. بخش سوم از انساج اساسی عبارت از انساج اسکلرنشیما می باشه. انساج اسکلرنشیما یک جدار ضخیم هست و هر روز به ضخامتش افزوده میشه، یعنی امی جدار یا امی دیوار ضخیم‌تر شده میره که به نام چی یاد میشه؟ به نام اسکلرنشیما یاد میشه. بر شما یک مثال میتونم. مثلا اگر شما یک چهارمغز را در نظر بگیرین، چهارمغزی که با پوستش هست، شما میبینین که امو دیوارش یا پوشش چقدر دبل هست، چقدر ضخیم هست و چقدر به سختی شکسته میشه. اونمو عبارت از چی هست؟ اسکلرنشیما می باشه. و یا همچنان در بعضی از نباتات دیگه همچنان موجود هست، مثلا در دانه های لوبیا و یا همچنان گفته میتونیم در ناک. اینا هستند که مثال های از نباتاتی هست که دارای اسکلرنشیما می باشه. اما به بسیار واضح شما در امو پوش یا پوست چهارمغز دیدین که چقدر دبل هست و چقدر سخت هست شکستاندنش و او رو به نام اسکلرنشیما ما یاد
یاد میکنیم. این بود 3 طبقه دیگه از انساج اساسی. بخش دیگه ما عبارت از انساج وعایی یا انساج انتقالی می باشه. شاگردای عزیز، انساج وعایی به 2 بخش تقسیم میشه. بخش اولش را به نام زایلم، بخش دومش را به نام فلویم یاد میکنه. از زایلم و فلویم تشکیل شده. و موضوع مهم چی هست که هر کدام اینا وظیفه متفاوت داره و قسمی که از نامشان هم پیداست. ما گفتیم انساج وعایی را به نام انساج انتقالی هم یاد میکنیم. وظیفه انتقال را به عهده داره. انتقال چی؟ آب و مواد معدنی را انتقال میته از ریشه و قسمت های برگ و ساقه نبات. این کار توسط چی صورت میگیره؟ توسط زایلم. زایلم چی میکنه؟ آب و مواد معدنی را از ریشه انتقال میته، میرسانه به ساقه و برگ. و فلویم چی میکنه؟ فلویم شیره پخته را از برگ به دیگه قسمت های نبات انتقال میته. شاگردای عزیز، خود انساج وعایی که به نام انساج انتقالی هم یاد میشه، قسمی که از نامشان پیداست وظیفه انتقال را به عهده دارن. 2 بخش دارن، یکی زایلم، دیگه فلویم. وظیفه زایلم چی هست؟ وظیفه‌ش هست که آب و مواد معدنی را انتقال میته از ریشه. آب و مواد معدنی انتقال میکنه، بالا میاد به قسمت‌های ساقه و برگ میرسه. و فلویم چی وظیفه داره؟ فلویم یا انساج فلویم چی میکنه؟ خود مواد پخته یا شیره پخته را از برگ به قسمت‌های پایینی نبات و به دیگر قسمت‌های نبات انتقال میده. این بود 3 نوع انساجی که ما در درس امروز خواندیم. آیا درس امروز را یاد گرفتین؟ بله. خب شاگرد عزیز، کسی سوال داره؟ بگو نرگس جان سوالتم. استاد، زایلم و فلویم از هم چی فرق دارند؟ بسیار خوب. نرگس جان بسیار یک سوال خوب پرسان میکنه. میگه زایلم و فلویم از هم فرق داره؟ بله نرگس جان. قسمی که گفتیم خود انساج وعایی 2 بخش داره. یکی بخش زایلم و یکی بخش فلویم. اینا وظیفه انتقال را هر دوشون به عهده دارن، اما کاملا از همدیگه جداگانه و متفاوت می باشه. زایلم وظیفه از این را داره که آب و مواد معدنی را از ریشه انتقال بده به برگ برسانه و فلویم وظیفه داره که شیره پخته را از برگ به دیگه قسمت های نبات برسانه. وظیفهشان مختلف هست و همچنان خودشان هم به صورت جداگانه عمل میکنن. قسمی که میبینین یکی از ریشه به برگ و دیگه از برگ به طرف دیگه قسمت های نبات مواد را انتقال میده. جواب تا گرفتی نرگس جان؟ بله. بسیار خوب. خب شاگردای عزیز، در درس امروز ما چند موضوع بسیار مهم را خواندیم. اول درباره نسج فهمیدیم که مجموعه حجرات مشابه که دارای عین وظیفه باشه به نام انساج یاد میشه و گفتیم انساج به انساج حیوانی و نباتی تقسیم میشه و انساج نباتی به نوبه خود به 3 بخش دیگه تقسیم شده بود که انساج اپیدرمس، انساج اساسی و انساج وعایی یا انتقالی. باز هم انساج اساسی 3 بخش دیگر را داشت که عبارت بودن از کدام ها؟ انساج اسکلرنشیما، انساج پارانشیما و انساج کولینشیما. 3 بخش انساج اساسی بود. هر کدامشون وظیفه خاص خود را داشتند و همچنان گفتیم که رول محافظوی را در یک نبات بخش اول یا انساج اولی که گفتیم اپیدرمس هست که بخش خارجی را تشکیل میده داره، بخش داخلی ما انساج اساسی هست و بخش انتقالی ما که مواد را از ریشه به برگ و از برگ و دیگه قسمت های نبات انتقال میده عبارت از انساجی هست که به نام انساج وعایی یا انتقالی یاد میشه. این بود درس امروز ما. خدا کنه درس امروز را یاد گرفته باشین. برای شما یک کارخانگی هم میتونم. کارخانگیتان 1 سوال هست فقط که شما درباره انساج نباتی معلوماتتان را نوشته میکنین. کتاب را خوب بخوانین، درس را خوب تکرار کنین، بعداً خودتان به قلم خودتان چیزی که یاد گرفتین از درس امروز نوشته میکنین. یعنی درباره انساج نباتی انواعش و وظیفه هایش معلومات میدین. بسیار ساده، شبیه کتاب نباشه، به زبان خودتان باشه. تا درس بعدی با یک موضوع جدید همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتان. برای نظریات، پیشنهادات و انتقاداتتان به شماره‌های رایگان و واتساپ ما تماس بگیرید.